هنوزم وقت داری. بهش خوب فکر کن. هیچ راه فراری ندارم. بابا منو توی موقعیتی گذاشته که هیچ انتخاب دیگه ای ندارم. توی قضیه زهرا اشتباه بزرگی کردی. تو چی کار داری با خودت میکنی؟ منظورت چیه؟ من عاشق صنمم و زهرا یه بار اضافه است رو دوشم. بدجوری گیر کردی. اگه راه حلی به نظرت میرسه بهم بگو. برو سیر تا پیاز قضیه رو به بابات بگو. بگو که صنمو عقد کردی. نمیشه. اینطوری بابا یا منو میکشه یا خودشو. بفرما. حلال زاده است. داره زنگ میزنه. جانم بابا. بله کارم تموم شد. بله دارم میزنم بیرون. باشه چشم. حالا میخوای چی کار کنی؟ نمیدونم. حالا دیگه باید ببینم قراره چه اتفاقی بیفته. من دیگه میرم. فعلا.